مسئله 2.6 این مسئله میگه که یه پایه‌ای داریم، دو تا نیرو داره بهش وارد میشه، نیروی 800 و نیروی 425 پوندی. میگه که این زاویه تتا رو، یعنی زاویه بین نیروی F2 با محور X رو طوری پیدا بکنید که برآیند این دوتا نیرو به شکل عمودی باشه، یعنی برآیند این دوتا در جهت محور Y قرار بگیره و مرحله اولی تتا رو پیدا کنید و بعدش حالا مجموع در از برآیند رو هم حسابش کنید. خب اگر بخواد برآیند این دوتا نیرو به در جهت پایین باشه، اول در جریان باشه این دوتا نیرو روی صفحه XY قرار دارن و اگر بخوان که برآیند این دوتا نیرو در جهت Y باشه، رو به پایین باشه، قاعدتا مؤلفه های X این دوتا نیرو بایستی همدیگه رو خنثی بکنن، یعنی مؤلفه‌ای که به این شکل هست اگر نیروی F1 رو تجزیهش بکنی، مؤلفه‌ای که رو به سمت در از جهت Xش هست با مؤلفه F2 که در جهت X هست بایستی همدیگه رو خنثی بکنن. خب پس من میتونم با مساوی قرار دادن این دوتا نیرو مقدار تتا رو حساب کنم. ببینید وقتی این زاویه 70 درجه هست، مؤلفه افقی نیروی F1 می شود 800 کوسینوس 70 درجه و از اون طرف مؤلفه افقی F2 میشه چی؟ میشه F2 کوسینوس تتا. این دوتا بایستی با هم برابر باشن. خب من میتونم کوسینوس تتا رو از این رابطه به دست بیارم. کوسینوس تتا F2 هم مقدارش هست چقدر میشه؟ 425. خب پس می شود 800 کوسینوس 70 تقسیم بر 425. قاعدتا میتونیم تتا رو با استفاده از کوسینوس معکوس حساب کنیم. خب من اینو حساب کنم. کوسینوس 70 ضرب در 800 تقسیم بر 425 می شود ممیز 64. ازش کوسینوس معکوس بگیرم می شود 50 درجه. پس تتا بایستی باشه 50 درجه. خب حالا میگه که برآیند این دوتا رو هم حساب کنین. خب برآیند این دوتا مؤلفه‌های افقیش که همدیگه رو خنثی کردن، فقط کافیه مؤلفه عمودی F1 و مؤلفه عمودی F2 رو حساب کنیم. مؤلفه عمودی F1 می شود 800 تا سینوس 70 و مؤلفه عمودی F2 میشه 425 ضرب در سینوس 50 درجه. زاویه رو 50 به دست آوردیم. پس مؤلفه های برآیند این دوتا می شود 800 تا سینوس 70 درجه رو به پایین به اضافه با 425 تا سینوس 50 درجه رو به پایین. حساب کنم مقدارش رو 800 ضرب در سینوس 70 به اضافه 425 ضرب در سینوس 50 درجه. مقدارش می شود 1077 ممیز 3 پوند. مؤلفه برآیند این دوتا نیرو رو به پایین.